عرضی کنم خدمتتون. با جلسه 36م از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه بهتون توضیح بدم چطوری از آبجکت مدل لاین استفاده کنیم در محیط فامیلی و در خود مدل رویتمون. قبل از اینکه بخوام وارد آموزش این مبحث بشم ازتون خواهشمندم که اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوهای ما رو لایک کنید و اگر کانال ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال رو دنبال بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. خب طبق روال معمول من ابتداً وارد پاورپوینت هم میشم و دور آموزش رویت معماری جلسه 36م توضیح آبجکت مدل لاین در محیط فامیلی و خود مدل رویت. و موضوعی که میخوایم بگیم توی پنل مدل یه آبجکت مدل لاین داریم. خب که این آبجکت مدل لاین رو وقتی میخوایم ازش استفاده کنیم خودش توی آپشن بارش یک قسمت پلیسمنت پلین داره، یک چین رو داره، آفست رو داره، ریدیوس رو داره و یک قسمت ساب کاتگوری داره که بهتون توضیح میدم. تا اینجا رو با هم بریم ببینیم، برمیگردیم رو پاورپوینت و بقیه نکات. خب من رویت رو باز کنم، وارد محیط فامیلی شدم و در اینجا در مدل لاین رو انتخاب میکنم و یک شکلی رو با خطوطی که دارم ترسیم میکنم. ببینید در زمانی که من دارم این شکل رو ترسیم میکنم یک آپشن بار فعالی دارم که میگه این تو کدوم پلان داره کشیده میشه، پلیسمنت پلین، تو کدوم پلان داره اینو میکشی. یا میخوای مثلا پیک پلان کنی، یه پلان انتخاب کنی یا پلانی رو داری، ببین الان تو پلانی که بتونی از این نما، یعنی رفرنس لولی که من قرار گرفتم، تو پلان هایی که بتونی اینو به حالت دو بعدی ببینی و بکشی سطحش رو، اینجا فعال میشه. ببین به طور مثال من میام توی فرانت یه دونه رفرنس پلان دیگر رو اضافه میکنم اینجا، اسمشو میذارم رف لول 0.1 به طور مثال. برمیگردم توی رف لولم کریت رو میزنم و کریت مدل لاین که زدم اینجا. حالا پلیسمنت پلین منو نیا کن، هم لول 0.1 رو داره هم رف لول رو داره. چون شما اگر این رو من انتخاب کنم یک دایره رو مثلا به این شکل ترسیم کنم، اگه بریم تو محیط 3D ببینید این بالا ترسیم شده، این پایین. این تو اون پلانیه که جدیدن اضافه کردیم 0.1 و این همون رف لولی که اول داشتیم به این شکل. آفست که چین که میدونی زنجیروار ترسیم کردن تو دیوارا داشتیم، تو خیلی آیتم های دیگه هم بوده توضیح دادم. آفست که میدونید از جایی که میکشید چه مقدار اونورتر آفست کنه ترسیم میکنه. ریدیوس هم که میتونستید لبه ها رو فیلت بزنید موقع ترسیم و بهشون یه انحنایی بدید با ریدیوس که حالا شعاشو تعیین میکردید. خب اینا رو تا اینجا داشته باش. بریم سراغ ساب کاتگوری هم بهت بگم. وقتی میاری روی کریت مدل لاین اینجا ساب کاتگوری داری، بهت دیگه میخواد با جنریک مدل بکشی، به انا با جنریک مدل میکشم، خطم نوع خطته. یا اینکه میخوای مثلا به این رو با هیدن لاین بکشی، ببین یه خطیه که از خطچین درست شده. اما شما خودت میتونی موقعی که میخوای از
مدل لاین استفاده کنی، اینجا خطیو که خودت دوست داری به حالتی که برای خود شخصی سازیش کردی استفاده کنی. خب بریم سراغ پاورپوینت. ما تا اینجا با هم اومدیم گفتیم آبجکت مدل لاین رو بهتون گفتیم، پلیسمنت پلین رو گفتیم، چین، آفست، ردیوس و ساب کاتگوری رو گفتیم که میتونی نوع خطات رو انتخاب کن. اما توی پاورپوینت بعدیمون میخوایم در مورد آبجکت استایل صحبت کنیم. میخوایم یک خط جدیدی رو بیاریم و به ساب کاتگوریمون اضافه کنیم و از قسمت تب منیج میخوایم ادیشنال ستینگ بریم و در حقیقت یک لاین پترنی رو خودمون تعریف کنیم و یک لاین پترن جدید رو بدیم و شما این رو ببینید. خب بریم اینم با هم ببینیم. گفتیم چیکار میکنیم؟ گفتیم این رو کریه مدل لاین دیگه، ولی تو قسمت منیج یه چیز داره آبجکت استایل. شما تو یه خط خودت تعریف کنی. من نیو رو میزنم، اسم این خط رو مثلا میذارم مثلا ریویت فرض. تو هم جنریک مدل هم هست. خب اینجا میتونم یه رنگی براش تعریف کنم، مثلا رنگش مثلا هست آبی و میتونم تعریف کنم پترنش چی باشه، مثلا دش دات باشه یعنی خطچین و نقطه، یا دش دات دات باشه یعنی خطچین نقطه نقطه و حالا چیزهای مختلفی که داره. ما دش دات دات رو انتخاب میکنم، اپلای اوکی. اگه الان بیام تو کریت سند مدل لاین، ساب کاتگوری من قسمتی به نام رویت پیدا میکنه که من میتونم با رویت یک خطی رو به رنگ آبی رنگ و به صورتی که پترنی که من بهش داده بودم ترسیم کنم. پترن من بود دش دات دات دش دات دات دش. به این شکل پترن من تعریف شد و یک خط رو اضافه کردم. اما این اضافه کردن یک خط بود. من توی منیج ادیشنال ستینگ قسمت به نام لاین پترن که میتونم همین پترن ها رو خودم بسازم. اینجا قسمت نیو رو میزنم، یک اس رو برای این پترن میخواد، مثلا من میزنم تست. میگه تایپی بده. اینجا تایپ های ما 3 تا تایپ میگیره، یا دش یا دات یا اسپیس. ولی وقتی میخوایم شروع یک خط رو داشته باشیم باید با دش و دات شروع کنیم. مثلا دش، حالا اسپیس رو دارم، اسپیس، دوباره مثلا دش، دوباره اسپیس، دوباره مثلا دات، اسپیس، دات و باید انتهاش با اسپیس تموم بشه. حالا این دش اولیه رو مثلا میذارم 2 میلیمتر، دو که بزنید 2 میلیمتر میزنه، اسپیسش 2 میلیمتر، دش دوم 1 میلیمتر، اسپیسش 1 میلیمتر، دات اندازه نمیخواد، اسپیساش 1 میل و 1 میل. به این شکل یک حالت تستی ایجاد میشه. من اوکی میکنم، اوکی مجدد رو میزنم، میام توی آبجکت استایلم آبجکت استایل. اینجا حالا تو لاین پترنم به این فقط به این خط نیا کنی. قسمت لاین پترن رو من میام تغییر میدم مثلا رو تست. حالا میخوام اپلای کنم، ببینید برای خط چه اتفاقی میفته. اپلای، اوکی. خط من شد دش 2 میل فاصله 2 میل، دش 1 فاصله 1، دات فاصله 1، دات فاصله 1 و دوباره امتدادش همون شروع میشه و ترسیم میشه تا انتهای کارم. این هم شد یه حالت دیگه ای برای اینکه خودمون بتونیم این پترن ها رو بسازیم. اما به سراغ پاورپوینت میخوایم بریم همین لاین پترن رو یک توضیح تو خود مدل بدیم، ببینیم اونجا ادیشنال ستینگ به چه صورتیه، چجوری باید داریم و ویزیبیلیتی گرافیک چه تأثیری تو خود مدل داره. اینا رو میبینید الان. یه نکته فقط اینجا داشته باشید، ادیشنال ستینگ لاین استایلش خاموشه. ببینید توی محیط فامیلی لاین استایل خاموشه، ولی این لاین استایل تو محیط خود رویت روشنه.
یعنی مدلمون روشن. بریم یه مدل ایجاد کنیم. فایل نیو پروژه، یه پروژه جدید، پروژه معماری رو ایجاد کردم و اوکی میکنم. خب الان پروژه من باز شد. اگر من بیام اینجا قسمت در حقیقت آرکیتکچر، من یه قسمتی دارم و هم قسمت مدل لاین که همون چیزی بود که اونور توی فامیلی من داشتم، محیط فامیلی. اما توی تب منیج قسمت آبجکت استایل من دیگه نمیاد یه خط رو برای من اضافه کنه، دیگه یک خط رو برای من اضافه نمیکنه. میگه آبجکت های شما مثلا در استایل مشخصی داره، قبلا در موردش صحبت کردیم. اگر کامل باشه ضخامت خطش 1، حالت برش داره، ضخامت خطش 2، رنگش مشکیه و غیره، که همین در از یک سری اجزا تشکیل شده. مثلا پنل درها 1 و 2 با رنگ مشکی. پس آبجکت استایل هم تغییر کرد، دیگه مشخصات اون خط هم نیستش. اینی که این میگه چی میگه؟ مثلا من دیوار اینجا میکشم، آبجکت استایل رو میخوام بگم، یه درم مثلا اینجا میذارم. این دره به این تیکه‌ای که حالا خود مثلا چوبه داره میگه پنلش، خود سطح دره در حقیقت که چوبی نباشه. میام توی منیج آبجکت استایل رو میزنم، میام کجا در، میگم این پنله رنگش مثلا میخوام برای من مثلا بشه سبز رنگ. اوکی میکنم، اپلای میکنم، اوکی میکنم. ببین این شد سبز. این سبز نه فقط برای این، برای هر دری که من بکشم پنلش دیگه سبز. اما یادت باشه شما یه ویو داری، توی تب ویو یه ویزیبیلیتی گرافیک داری. این اولویت داره به آبجکت استایلت. یعنی اگه اینجا بیای توی در بگی پنلای من، حالا چه تو حالت پروژکشن چه تو حالت کات، یه سالیده با رنگ مثلا قرمز رنگ اوکی کنی، اینو اوکی کنی و دوباره همین رو بگی یه سالیده و با رنگ قرمز رنگ اوکیش کنی، اپلای، اوکی. خب ببین پنلا همه قرمز شد با اینکه شما توی آبجکت استایل رفته بودی اینا رو سبز رنگ کرده بودی. خب بریم جلو. پس اینجا باید چیکار کنیم؟ اینجا میگیم منیج، چیکار میکنی؟ ادیشنال ستینگ. این دفعه لاین استایلت فعاله. لاین پترن که اینو قبلی است، شما یه پترنی رو اینجا میتونی بسازی، ولی یه لاین استایل داری، کلیک که کنی همون خطا برات میاد. نیو رو میزنی، یه خط جدید میدی تو این مدل، مثلا میدی رویت 1، اوکی میکنی، یه خط رو برات ایجاد کرد. حالا میتونی اینجا بهش لاین پترن بدی دیگه، از همون پترن ها که یاد گرفتی بسازی. یه پترن مثلا حالا من دش دات میزنم، پترن های آمادهش استفاده میکنم. اینجا مثلا رنگش هم سبزی کنم، اوکی میکنم، اپلای، اوکی. میام اینجا آرکیتکچر، میام توی مدل لاین، یه خط رو ترسیم میکنم. این خط من که الان اینجا ترسیم شد، اجازه بدید من این خط که الان ترسیم شد، اینجا میتونم ازش مثلا بگم رویت 1 بشه. ببین شد دش دات دش به هم حالتی که انتخاب کردیم که باشه. اما یه چیز یادت باشه، این خط یه پراپرتیز داره که تو جلسه بعدی میخوام در موردش با هم کامل صحبت کنیم. حالا این پراپرتیزی که داره، اول باید داریم این پراپرتیز رو توی
محیط فامیلی ببینیم با هم. اینجا یه پراپرتیز ست دیده، میگه این مدل لاین در پایین میخوام قسمت آدر نوشته مدل اور سیمبولیک مدل لاین. ما یه مدل لاین داریم، یه دیتیل لاین داریم. اینجا انوتیت تو ببین، اینجا سیمبولیک لاینه، توی مدل اگه بری انوتیت بری اینجا دیتیل لاینه. پس یه مدل لاین داریم، یه دیتیل لاین، یه سیمبولیک لاین توی محیط فامیلی داریم. بعد ببینید اینا چه فرقایی با هم دارن و اینکه وقتی انتخابش کنی یه ویک رفرنس داره، یه استرانگ رفرنس داره، یه نات رفرنس داره. اینا موارد مهمی هم. بالایی‌ها رو همه رو تقریبا بلدی. اینا مواردی هستند که باید یاد بگیرید که چه امکاناتی داره، چه چیزایی داره که من تو جلسه آینده میخوام در مورد همین ویک رفرنس و استرانگ رفرنس و مدل لاین با صحبت کنم، ببینی با سیمبولیک لاین و دیتیل لاین هامون چه فرقی داره. خب امیدوارم تا اینجا مواردی که در مورد مدل لاین ها بهتون گفتم رو کامل یاد گرفته باشید. در مورد ویزیبیلیتی گرافیک و آبجکت استایل که توی محیط فامیلی و مدل رویتمون بحث کردیم کامل آشنا شده باشی، یاد گرفته باشی و ساخت یک پترن هم یاد گرفته باشی تا بتونی تو جلسه بعدی دیگه مشکلی نداشته باشی. خب امیدوارم استفاده کافی از این جلسه برده باشی. اگر سوالی چیزی داری پایین این صفحه میتونی برام کامنت کنی، حتما به جواب میدم. و اینکه لایک کردن و سابسکرایب یادتون نره. امیدوارم که موفق باشید. خدا نگهدار.